السلام علیکم دوستا، چی اولین جورین بخیرین. بسیار زیاد خوش آمدید در یک ویدیوی جدید از ما. دوستا امروز نه ویدیو که است مو برای شما آورده یک کم ویدیوی معلوماتی است، اینفورمیتیو ویدیو است. امروز نه ویدیو که است زیادتر تکنیکال ویدیو نیه، که است پرکتیکال تکنیکال نیه، اگر چنین هم که است تکنیکال اینفورمیتیو ویدیو است. امروز نه ویدیو که است درباره یک سیستمی نو است که در بین پاکستان در یک علاقه که است، علاقه خاص که است ایجاد شده و انشالله که است در آینده در پورا پاکستان که است این سیستم ایجاد میشه و این سیستم که است دوستا از باره بیجلی است. بیجلی که است دوستا مو خبر دارید که پاکستان که است بیجلیش هم زیاد لود شیدینگ داره، هم زیاد ولتیج که است یک کم زیاد میشه و دوستا از او بعد دیگه مسئله از بیجلی پاکستان که است ای زیاد گران است. از او خاطر یک سیستم نو که است نیپرا که است، نیشنل الکتریک پاور سپلای که است، یک سیستم نو که است متعارف کرده که بسیار خوب سیستم است. هم که است بیجلی شم که است بیلش کم مایه و هم که است لود شیدینگ شم ختم میشه و هم که است ولتیج شم که است برابر ممنه. از او پیش دوستا اگر شما در چینل از ما نو هستید خو چینل از ما را ضرور سابسکرایب کنید و بیل آیکن ضرور دهید چرا ما این میرخم ویدیوهای تکنیکال و اینفورمیتیو همیشه برای شما میری. دوستای نت میترینگ والا سولار سیستم که است تقریبا امو سیستم های یو پی اس است. یو پی اس از این سیستم های یو پی اس نه که شما استعمال مونه که همینجی یو پی اس والا که است جور منن خودونشی از این سیستمانیه اونا که است سی دی سی اینورتر است. نت میترینگ فانکشن هم داره که مابین از این نت میترینگ از دوستا شما که است اول خو که است سولار سیستم در مطابق لود خو که است بله بام خو در تای گرمی باید باشه و را انستال مونید که شما که است از گرمی که است بیجلی گرفتنی استید و از او بعد دوستا که است اینورتر انستال مونید. اینورتر امو تقریبا امو یو پی اس گفته میشه، یو پی اس هم گفته نمیشه چرا که است کارامتایش که است از یو پی اس که زیادتر است. اینورتر نامزی در اصل اینورتر است، سولار اینورتر. از او بعد که است شما دوستا برای که یک علاقه پاکستان که است لود شیدینگ هم داره، برای از او علاقه باید بطری هم انستال کنی و او علاقه که لود شیدینگ نداره اونا که است بغیر بطری هم میتونه این سولار سیستم انستال کنه و هم که از بیل بیجلی خو که است مصرف کم کنه و هم که است از لود شیدینگ که است بیغم شنه. دوستا در اصل این سولار سیستم که است نت میترینگ فانکشن والایشی بسیار ساده است. از سولار که امو بیجلی را که از سولار که است از گرمی برای شما که است جور منه امور که است شما برای شما که است مایرا منه اینورتر شم و اینورتر شم که است منه خانه شم که است تقسیم منه منه دا آوتپوت لودای شم که است مرسنه شما که است از او دایرکت از سولار که است بیجلی گرفته استعمال منید. از سولار خود دی سی بیجلی مایا او که است اینورتر که است شما را برای شم ای سی جور کده او را دایرکت از سولار که است مطلب اینجی که است در تیمی روز که گرمی باشه که است شما بیجلی ضرورت اج ندارید که است بیجلی که نباشه هم که است شما ایره بغیر بیجلی بغیر میتر که است شما ایره استفاده میتونید. شاو که است اگر علاقه شما لود شیدینگ والا علاقه که لود شیدینگ داره خب باید بطری برای بیکاپ خو بگیرید که است انستال کنید و اگر نیه که است امزو وابدا که است شاو استعمال میتونید. و دوستا فایده از این نت میترینگ در اینجا ای است که دوستا ای که است امو بیجلی را که شما مصرف مونید امو لود را که شما مصرف مونید در حسابی وات اگر بگم برای شما تقریبا شما مثلا که است در خانه خو تا 500 وات که است لود چلنده رایید. سولار شما که است سمجھو که 3000 وات که است سولار که است جنریت که داره یا بقیه که است باقی 2500 وات که ممنه اونور که است شما که استعمال نمونید اونور که است از سولار شما که است بله گرید سپلای همو جایی که بیجلی جنریت شده ما هم زو طرف کمپنی وابدا یا که دیگه هر شهر که است هر شهر که است برای خود علیده کمپنی داره که بیجلی جور منه
امو بجلی را که سولار شما جور که درایه امو قصد که شما استعمال میدید خمو قصد از سولار شما گرفته رایید و بقیه شی که اضافه ممنه اونو را که است برای شما از مابین میتر شما تیر کده مابین لاینای گرید سپلای که است مورا پاور استیشن که است مورا از او بعد که است دوستا پاور سپلای کمپنی که است او بجلی که شما اونا را میدید که است اونو را که است یا از بیل شما که است پیسهش کٹوتی مونه کم مونه یا که از بیل خم بقایا نمنید که است شما را که است در حساب چک پیسه در حساب چک که است شما را امو اماونت که شما گرید استیشن بجلی دادید امو اماونت که است در حساب چک شما را میده شما میتونید اونو را کش کنید. بسیار خوب سیستم است. امید مونم که فهمیده باشید و دوستا ها یک چیز دیگه بسیار مهم است که در از این که است شما مابین نت میترینگ که است میتر شما اول که است باید 3 فیز باشه سینگل فیز والا نمیشه 3 فیز والا میتر داشته باشید. از او بعد دوستا که است نت میترینگ والا سیستم که است از 5 کیلووات که است یعنی 5000 وات که است بال اینستال میشه از او تا که است اینستال نمیشه از او تا اینورترایش که است نت میترینگ والا فانکشن نداره از او خاطر که است 5 کیلووات والا اینورتر هی اینستال کردنی میشه و این که است دوستا یک سوال دیگه در ذهن شما شاید باید که این تا چی قصد لوده مثلا تا چی قصد لوده برداشت میتونه و چی قصد بجلی جنریت میتونه شما این دوستا میتونید تا هر چی قصد که ضرورت داشته باشید مثال که طور پر این میتونید برای فیکتری هم برای کارخانه که است حتی استعمال کنید که بسیار لودی از اونا که است بسیار زیاد است مصرف بجلی از اونا بسیار زیاد است میتونید تا هر چی قصد لود که است شما میخواهید که است از این که است جنریت کده استعمال کنید و از 5 کیلووات که است تا تر استعمال نمیتونید. خرچش که است سولار سیستم هایشی در مطابق همزو سیستم شما که شما چی قصد والا چی قصد لود دارید و چی قصد سیستم اینستال کردنی استید و ها دوستا سولار سیستم ها که است سولار پینل ها که است عمرشی که است مطابق کوالیتیش فرق مونه بهترین سولار پینل ها که است 25 سال که است کنفرم میچله 25 سال بهترین سولار پینل ها که است نه امپیر خواست دست میده و نه که است کدام خرابی مایده با این چیچر که 25 سال که است مکمل وارنتی داره بهترین سولار پینل ها شما میتونید دوستا که از این اینستال کنید در بین 1 سال که است تقریبا بجلی شما که بیل مایه اونو بجلی شما بیلش کم میشه در بین 1 سال شما پیسه امزوی که است پیسه امزوی سولار سیستم که است از فری بجلی استعمال کده و بچت کده و بقیه 20 سال دیگر که است شما بالکل فری بجلی استعمال منید. امید مونم دوستا که است ویدیو را فهمیده باشید و این معلومات را فهمیده باشید و دیگه امید مومی است که بسیار زود در پاکستانی سیستم که است لانچ شنه و این سیستم ایجاد شنه حالا که در یک عده جایای پاکستانی جور شده ای که است از طرف اول از طرف کمپنی بجلی جور میشه که اونا که است این فیچر منه گرید استیشن خو جور کنه منه پاور استیشن خو این فیچر جور کنه از بعد که است شما میتونید این سیستم نت میترینگ اینستال کرده و گرید فیدینگ کنید یعنی گرید فیدینگ یعنی وابدار شما که است بجلی میدید. امید مونم ویدیو خوش شممده باشه اگر ویدیو خوش شممده بود ویدیو از مورا لایک کنید کامنت کنید و شیر کنید قد دوستای خو و ها چینل از مورا ضرور سابسکرایب کنید چرا که مود از این چینل انمرقم ویدیوهای تکنیکال و انفورمیتیو همیشه برای شما میره تا دیگه ویدیو خیال خوب بگیرید مرا اجازت بدید خدا